سلام، من سعید کرامت هستم از رادیو نقشه. تو این آموزش میخوام بهتون یاد بدم که چطوری تصاویر گوگل ارث رو داخل خود GIS ببینید و در واقع بک‌گراند کارتون باشه و هر کاری که میخواید انجام بدید و داشته باشید، در واقع روی تصاویر بتونید کار کنید. روند اینجوریه که شما باید حتما نرم افزار پورتیبل بیس مپ سرور رو نصب کنید، یعنی در واقع به صورت پورتیبل و داشته باشید روی سیستمتون. اینو میتونید از کانال رادیو نقشه تو تلگرام دانلود کنید و باید برای اول اینو به صورت ادمین رانش میکنید که قبلا من رانش کردم که میاد در واقع همچین صفحه میبینید. چند تا کار میتونید انجام بدید. تو قسمت کانفیگوریشن میتونید یعنی به صورت ران از ویندوز سرویس تیکش رو فعال کنید که این در واقع با استارت ویندوز در واقع با بالا آمدن ویندوز هم بالا بیاد و یه بخشی از سرویس های ویندوز باشه که همیشه فعال باشه و دیگه نیاز نیست هر سری اینو فعالش کنید. بعد میتونید اینجا مموری کش هم اینیبل کنید که هر چیزی که دانلود میکنید کش کنه که خب خوبه. در قسمت دیتا سورس تایپ اون منبعی که لازم دارید، ما اینجا گوگل رو میخوایم، میتونید بینگ باشه، مثلا اینجا بینگ، سرویس های دیگه هم هستش ولی خب ما میخوایم گوگل مپ ایمیجری رو انتخاب میکنیم و پورتش هم که اوکیه. در واقع با لوکال آدرسش هم کار نداریم، لوکال آی پی آدرس، و اینجا استارت نیو سرویس میزنیم. یک سرویس اینجا ایجاد کرد. برای هر کدوم هم میتونیم این کار بکنیم. مثلا بینگ رو اینجا انتخاب میکنم و این هم استارت میکنم. در واقع ما میبینیم که 2 تا سرویس داریم. حالا روی هر کدوم کلیک کنید، دابل کلیک کنید، این گوگل اونو باز میکنه و اگر این اتفاق یعنی باز شد نشون داد، یعنی اینکه همه چیز درست انجام شده. در حقیقت این نرم افزار یک لوکال وب سرور ایجاد میکنه و این وصل میشه به گوگل و GIS وصل میشه به این. در واقع این وسط یه نقش رابط داره و شما میتونید اینو تو هر نرم افزاری که سرویس هایی مثل WMTS ساپورت میکنن، مثل گلوبال مپر، GIS، حالا تو آموزش بعدی تو گلوبال هم بهش میپردازم، اونجا هم بتونید نقشای گوگل رو باز کنید. خب من اینو کپی میکنم، کپی تو کلیپبورد میزنم، در واقع قسمت پایینیشو بالایی برای کسایی که وب سرور در واقع سایت های GIS وبسایت درست میکنن، در واقع وب GIS میسازن، کاربرد داره. میایم توی ArcGIS، و قسمت GIS سرور WMTS اینجا انتخاب میکنیم. در واقع میشه وب مپ تایل سرویس و اون لینکی که اونجا کپی کرده بودیم اینجا پیست میکنیم و گت لیر رو میزنیم. لیر اول گوگل مپ ایمیجری رو انتخاب میکنیم و اوکی میزنیم. اضافه شد، اینو کانکت میکنیم، میبینید که اینجا گوگل مپس ایمیجری هم اومد. اینو میکشیم میندازیم رو صفحه سفید و نقشه گوگل رو تو GIS داریم. میتونیم هر قسمت که دوست داریم بریم و ازش استفاده کنیم برای هر کاری که لازم داریم. میبینید که مثلا اینجا تهران هم آورد. حالا زوم کنید اطلاعاتی بیشتری هم نشون میده. موسیقی که مشکل داره من. خب تا آموزش بعدی که در واقع کار با گلوبال مپر خواهد بود، شما رو به خدای مهربان میسپارم. یادتون هم نره کانال ما رادیو نقشه رو حتما سابسکرایب کنید.